बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। برای زرده مو چاول یا رایس، شوگر یا بوره، اشرفی یا درای توتی فروتی، 3 دانه فود کلر، یلو، گرین، رد، شیر یا ملک، لیمون جوس. برای گارنیشینگ چیه؟ اشرفی میఠائی، ड्राइड फ्रूट، कार्डिमम या सब्ज इलायची، क्लोव या लौंग। मैंने देख 2 लीटर आव अंदख्ता बेलन की जोश पाया। मैंने आव 4-5 दाना इलायची قد लौंग बिंदाजन बरे खुशबूशी چاول ششته نیم گنته تر کده علی منه امزی آو شیره بندازین. خوب قد قاشق شیر شور بدین با سرپوش بیلین که پخته شونه. 10 منت بعد شیره سرش واس کن، قد ناخن حضیر کن، توه کن گا پورا نرم شده باشه. آو شیره منی سترینر یا سلا خالی کده یک لبه بیلیم. منی دیگ روغن یا کوکینگ آیل بندازین. منی 4-5 دانه الایچی قد لونگ انداخته کم هلکا فرای کنین. علی یک ته چاول بندازین. باز بریشی یک ته دیگه بوره را بندازین. और इलायची पाउडर हम बिंदाज़ें। अमीरा दोबारा रिपीट किए यानी अज़वल चावल बाज़ बोरा बाज़ इलायची पाउडर सरशी बन का दबरे 10 मिनट बेलिन की पुख्ताश 10 मिनट बाद तोखिन बोरा आव बदर कदा घबराओ नशिन از غول چی توخین کی تای دیگ خو نگرفته شیر بیلین یک لحظه کی آو شی خشک شنا آو بوره کی خشک شد قد قاشوخ به احتیاط شیر خوب صحیح میکس کنین توخین کی چاولا میده نشنا چاول آوش خشک شده آلتیم است که رنگا را بندازین اگر چاول آو داشت خو رنگا پیلاو مشنا اول سوس با سرخ با زرد رنگ را بندازین ड्राई फ्रूट بندازین लेमन जूस और फ्रेश शीर या मिल्क टूटी फ्रूटी या अशरफी بندازین बस सर शिरा برای 5 मिनट बन कदा बेलन के दम शनो ओ माशाल्लाह खूबसूरत خوشمزه زرده تیاره شیر قاشق خوب صحیح میکس کن که تمام میوهایشی کلرایشی اشرفیه تمام شی یک برابر میکس شونه بسیار زیاد مردم فرمایش از زردر کده بود که امروز ما فرمایش مر پورا کدم در تای کامنتس مر بگین که خوشمو آمده اگر یکو سوال دارین یا یکو دیگه فرمایش دارین خو مرا ضرور بگین زردہ ڈش آؤٹ منی بیخی خوشنمای اور خوشمزه است شیر قد چمچم قد ड्राई फ्रूट سر گارنش کنین اور مهمانای خو بدین خدا شما بخورین چینل مرا سبسکرایب کنین بیل آیکن را پرس کنین تاکه نو ریسیپیز ما در شما برسه خیال خوب بلین خداحافظ